در برنامه امشب تلویزیون آشنا صدای آمریکا. روز تاریخی در عربستان سعودی، زنان در این کشور برای نخستین بار امروز رانندگی می کنند. آغاز روند رایدهی در انتخابات ترکیه، رئیس جمهور اردوغان این آزمون بزرگ را چگونه سپری خواهد کرد؟ و ادامه تلاش ها برای ایجاد مناطق امن برای گفتگوی صلح میان دولت افغانستان و طالبان. بینندگان عزیز، با درود و وقت بخیر خدمت شما خوبان. یلدا بکتاش هستم با برنامه امروز، یک شنبه 24 ماه جون سال 2018. خوش آمدید. برنامه امروز در فیسبوک دری صدای آمریکا نیز به گونه مستقیم نشر می‌گردد و امید است با تازه‌ترین اخبار و رویدادهای جهان که برای شما تهیه نموده‌ایم تا پایان برنامه ما را همراهی کنید. شورای عالی صلح افغانستان این نظریه را که مناطق امن برای طالبان ایجاد می شود را رد کرد و می گوید که چنین طرحی در بسته پیشنهادی روند صلح وجود ندارد. شورای عالی صلح افغانستان این واکنش را به نظریات چند والی که خبر از ایجاد مناطق امن برای گفتگو با طالبان داده بودند ابراز کرد، ولی این شورا می گوید اگر طالبان بخواهند در داخل یا خارج از افغانستان دفتر داشته باشند، حکومت افغانستان این سهولت را فراهم خواهد کرد. جلال میرزاد در این مورد گزارشی دارد. ایجاد بخش‌های امن به طالبان برای گفتگوهای صلح، طرح تازه‌ای که تاکنون حکومت افغانستان در این باره چیزی نگفته. اما شورای عالی صلح این کشور میگوید که این آوازه‌ها نادرست هستند. دادن مناطق امن او را ما رد میکنیم و بحث اساسی ما آغاز مذاکرات صلح است بر رهبری و حاکمیت افغانستان و طالبان هم در هر منطقه از افغانستان و جهان دفتر میخواهند داشته باشند. به خاطر آغاز مذاکرات صلح ما حاضر آماده هستیم که دفتر را برشان امکانات تسهیلات فراهم کنیم. اما والی پکتیا که پیش از این از زبان او در رسانه ها گفته شده که تلاش ها ادامه دارند تا این ولایت به مکان امن طالبان مبدل شود، میگوید این گفته ها نادرست هستند، اما بزرگان قومی تلاش دارند تا این ولایت را به محل گفتگوهای صلح مبدل کنند. من این خبر را به گونه مطلق رد می کنم و هیچگاه اینجا برای مخالفان مسلح ساحه امن نخواهد بود. آوازه طرح ایجاد بخش های امن برای طالبان در کنار اعلام آتش بس موضوع تازه است که واکنش هایی را به همراه دارد. قائل شدن ساحه امن برای طالبا به معنی جدا کردن یک بخش از کشور افغانستان از زیر حاکمیت دولت قانونمند است و این خلاف قانون اساسی است. اگر ساحه امن مگه به طالبا بتیم، خب مشروط به شرط باشه که خدای نخواسته اونجا یک ساحه فعالیتی ضد حکومتی و ضد دولتی نداشته باشند، ضد مردمی نداشته باشند. این یک تضمین باشه، یک عملی معقول است. عملی شدن طرح ایجاد بخش‌های امن برای طالبان به باور بسیاری ها سرنخ تجزیه افغانستان خواهد بود. ولی پکتیا گفته که ما به طالبا یک جا و دیگه جا میتم که اگر اما جا برای امن تعیین شود، طالبا به همه جا میه، همه یک جای صلح شود. طالبان همه قبول نمی کنه، به همه وجه قبول نمی کنه که طالبان میترسه که همه احتمال تجزیه داره. با این همه کاروان فراخوان صلح هلمند امروز در برابر دفتر سازمان ملل متحد در کابل برای 3 روز خیمه برپا کرد. این روزها اعلام آتش بس، فراخوان کاروان صلح هلمند، تلاش ها برای گفتگوهای مستقیم با طالبان و سرانجام ایجاد بخش های امن برای این گروه هر یکی پی دیگر خبرساز می شوند. دیده شود که نتیجه این همه تلاش ها آینده چگونگی صلح افغانستان را به کجا می انجامد؟ جلال میرزاد، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، کابل.
طوری که در گزارش شنیدید، شورای عالی صلح افغانستان ایجاد بخش‌های امن را به طالبان رد کرد. ولی برخی از والی‌ها می‌گویند که از جانب ارگ با آنها صلاحیت داده شده تا با طالبان در ولایت‌هایشان تماس گرفته و یک منطقه امن برای تشویق آنها به پیوستن به پروسه صلح ایجاد کنند. برای بحث بیشتر روی این موضوع جناب آقای شمیم خام که تواضع والی محترم پکتیا از طریق اسکایپ از پکتیا با ما هستند. جناب که تواضع، سلام بر شما. همانطور که در خبرها دیدیم شورای صلح افغانستان ایجاد بخش های امن را رد می کند، اما به طور مستقیم شما چی نظریه در این باره دارین؟ مننه، سلامونه طول درنو لیدونکو و ریدونکو تا دی مسله طالبان و دی پارا دی دولت لخواه کم دی امن زای ورکول دا سی ایچ کما تره نستا و دا ایچ دی اکلبانی نمختلا پاسا یا ولسمشر لخواه کم ایدایت ستا و نمگم دا غسی کم تصمیم نیسو نه دی مسله طالبان و دی پارا یو امن زای دا نه دی یواد پا گتا باندی داش میرو ولی پا پکتیا که یو نوی خود جوش ولس جوش حرکت پا یلسا و دی سی آغا خواله ولس قومي مشرانو پکتیا چون د قومونو د جرګو ولایت هغه یو حرکت پیل کړی ده او هغه حرکت کې هم په دولت باندې فشار راوړي، په مخالفینو یې فشار راوړی ده. هغه غواړي چې اوربند په پکتیا کې اعلان کړي او که د طالبانو کوم مشران یا هغه خلک چې جنګیالي نه دي د خبرو و د منطق خلک یې دي هغه راځي په پکتیا کې پاته سي او له پکتیا نه د ټول افغانستان دپاره د سولې خبرې پیل کړي چې کومې خبرې د دولت او د طالب ترمنځ کېږي. دغه طرح د قومي مشرانو طرح ده، نه د دولت یا د طالبان. جناب کتوازه، آیا شما با دولت افغانستان یا ارگ تماس داشتین؟ آیا با طالبان تماس داشتین؟ په طالبانو سره موږ د اوربند په ورځو کې له ځینو کسانو سره تلیفوني خبرې کړې دي او سره په تماس کې وو، ولې د ارګ سره معمول زه د ارګ مامور یم، زه له هغوی سره هر وخت په تماس کې او ولسمشر لخوا هم دا هدایت ده چې تاسې په څه ډول کولای شئ چې طالبان را په خلا کوي او یا یې راولې د سولې له پروسې سره یو ځای کوي. هغه پروسه داسې معمول چالو ده، ولې دا یو نوی حرکت چې په پکتیا کې پیل شوی ده او دا یو د افغانستان په نورو ولایتو کې نسته، هغه ولس پیل کړی ده، هغه قومي مشرانو پیل کړی ده او په پکتیا کې د قومي مشرانو کله چې د پکتیا ټول قومي مشران په یو اتفاق سوي دي، تاریخ په اوږدو کې هغه خبره بیا سرته رسولې ده او د هغې له شا ټینګ درېدلي دي. نو داسې باورونه رامنځته سوي دي چې دا ځل طالبان هم په دولت فشار راولي او په مخالفینو تر څو اوربند اعلان کړي او دلته د سولې خبرې پیل کړي. با کدام ګروه طالبان شما تماس داشتین؟ مګر د طالبانو د زون په سطح نظامي مسؤول سره یوازې د اوربند په ورځو کې خبرې کړې وې او ورته ویلي مو چې تاسې کولای شئ چې په دغو ورځو کې راسئ، د نظامي کسان مو یو ملکی کسان مو هغه کولای شئ چې د پکتیا مرکز او ولسوالي ورته راسئ، یوازې په همدغه خاطر باندې د اوربند د ورځو نه د ګټه اخیستلو په خاطر سره خبرې سوي وې. هغه ورځو کې تماس و او له دې نه مخکې او یا وروسته کوم تماس نه و سره لرو. جناب کتوازه، آیا شما با شبکه حقانی هم در تماس هستین در پکتیا؟ نه خیر، مگه دی اکانی شبکه هغه یو داسې شبکه ده چې یوازې جنگ ته زړه کوي، تر اوسه یې خبرو ته زړه نه ده کړی، تر اوسه تماس نه لرو او که هغوی وغواړي موږ له هغوی سره خبرې کوو. موږ له هرې شبکې سره چې دلته په دې هېواد کې جنگ کوي اول د منطق په ژبه خبرې کوو، که نه کېږي جنگ خو هسې دوام لري او د جنگ خبرې خو د روان. تشکر از اینکه وقتتان را در اختیار برنامه ما قرار دادین. وقتتان بخیر. نورولی مسعود به عنوان رهبر جدید گروه تحریک طالبان پاکستانی تعیین شد. تحریک طالبان پاکستان رسما کشته شدن مولوی فضل الله رهبر پیشین این گروه را در یک حمله تیاره بدون سرنشین آمریکایی تایید کرده و گفته است که مفتی نور محمد مسعود به عنوان رهبر جدید این گروه انتخاب شده است. مولوی فضل الله و 4 فرد ملکی در 23 جوزای سال روان خورشیدی در ولایت کنر افغانستان در حمله تیاره بدون سرنشین آمریکایی کشته شدند. اخبار افغانستان و جهان، تحولات سیاسی و فراتر از آن، تحلیل و بررسی رویدادها،
تلویزیون آشنا، صدای امریکا، منبع اخبار موثق با گزارش‌های جامعه. و ممنوعیت رانندگی زنان در عربستان سعودی امروز یک شنبه کاملا رفع گردید و زنان در این کشور می توانند با داشتن لیسانس رانندگی کنند. عربستان سعودی تنها کشور در جهان بود که رانندگی زنان در آن منع قرار داده شده بود. همکارم نجیب خلیل این گزارش را دنبال کرده و همکنون از اتاق خبر صدای آمریکا با ما هستند. نجیب جان، آغاز رانندگی خانم ها در عربستان تا کنون چی واکنش هایی را در قبال داشته؟ بله یلدا جان، برای اکثریت زنان در عربستان سعودی یک رویداد به مثابه خواب و خیال است که به حقیقت تبدیل شده و واکنش ها نه تنها از طرف خود خانم ها بلکه از طرف فرزندانشان و حتی شوهرانشان و همچنان فعالین مدنی و حقوق زن در سرتاسر جهان به نهایت مثبت بوده. زنان در گذشته البته در عربستان تنها زمان میتونستن حق رانندگی را داشتن که یک عضو مرد خانواده مثل پدر، برادر و یا همسرشان در کنارشان می بود. البته رفع ممنوعیت بر رانندگی زنان یکی از پلانهای محمد بن سلمان ولیعهد جوان عربستان سعودی است که میخواهد در عربستان تغییر بیاره. توجه بیننده محترم به این گزارش جلب میکنم. امروز یکشنبه، فقط چند لحظه بعد از آن که ممنوعیت بر رانندگی زنان در عربستان برداشته شد، زنان به رانندگی در جاده های شهر آغاز کردند. تهانی الدوسیمانی یکی از 10 زن است که در 4 ماه جون لایسنس رانندگی را دریافت کرد. همانطوری که میبینید من به طرف بازار با خانواده هم میروم. به خود متکی هستم. تمام خریداری خانواده، رفتن به مکتب، همه را اکنون خودم میتوانم انجام دهم. خانم مانی میگوید رانندگی مثل یک رویای است که به حقیقت پیوسته است. علی التمیمی شوهر مانی میگوید در کرسی عقب موتر بسیار خوشحال و راحت خود را حس میکند. هذا اول مشوار على فكره. من خیلی خرسندم. این کرسی من است و راحت هستم. به حد کافی رانندگی کردم. رهاف التمیمی دختر دوسی مانی میگوید من احساس خوشی و افتخار به مادرم میکنم که یکی از 10 خانم بود که لایسنس رانندگی خود را گرفت. با یک راننده شما نمیتوانید تضمین مسئولیت کنید، اما با مادرتان تضمین مسئولیت وجود دارد. از جانب دیگر زنان در افغانستان بعد از سقوط رژیم طالبان قادر به رانندگی شدند و برخی از آنها میگویند که رانندگی باید حق مسلم یک زن باشد تا در امور زندگی با او کمک کند. وقتی که صبح میخواییم به وظیفه بیاییم حتما باید مسئله تفلایم هم هست، اونا را باید برسانم، خب اونا را برمیدارم، همراه خود میارم و در بین راه در واقع می استقلال دارم یا می آزادی عمل بر من میسر است که تمام اموراتی که لازم هست به خاطر مسائل خانه اینا را در پیش رای خود انجام میتونم. قطعا هر خانم دیگه که در جایگاه من قرار داشته باشه هم به می اندازه میتونه که مؤثر باشه. رفت آمد، انجام کار روزمره بر من خیلی سخت بود، مسیرهایی که میرفتم و بعد از اینکه دلیوری میکنم واقعا راحت شدم، کارهای روزمره‌ام خیلی به سهولت میتونم انجام بدم. شیما وفا که در شهر هرات زندگی میکند میگوید از این دستاورد زنان در عربستان خرسند است. سالهای زیادی میشه موتر دارم و کار میکنم و برای من اجازه داده شده و امروزه ما شاهد خبرهای بسیار خوشی هستیم، از جمله در کشور عربستان که چالشی که صدرای خانم ها بود برای رانندگی کردن خانم ها در کشور عربستان امروز چالش برداشته شده و خانم ها اجازه دارند که رانندگی بکنند و برای رفع مشکلاتشان و برای اهداف پیشبرد اهدافشان قدم بگذارند. این تحول در عربستان سعودی در حال رونما می گردد که گروه های مدافع حقوق بشر هنوز هم از عربستان سعودی در بخش آزادی بیان، حقوق زنان و دیگر آزادی های مدنی انتقاد می کنند و عربستان سعودی راه دراز را در عرصه آوردن تحولات بنیادی پیش رو دارد. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنا، صدای امریکا، واشنگتن.
رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه در انتخابات ریاست جمهوری و پارلمانی کشور امروز رای داد و گفت که ترکیه یک تحول دموکراتیک را تجربه می کند. این انتخابات سرنوشت ساز ریاست جمهوری و پارلمانی ترکیه ممکن بقای اردوغان را در قدرت تحکیم بخشد یا مانع دست یافتن وی به رویاهای سیاسی وسیع شود. انتخابات امروز انتقال ترکیه را به یک سیستم ریاست جمهوری با صلاحیت اجرایی جدید تکمیل می سازد. هر کسی که در این رقابت برنده شود با صلاحیت توسعه یافته در این کشور حاکمیت خواهد کرد. اردوغان بعد از آن که رای داد گفت که با این سیستم ریاست جمهوری ترکیه در تلاش خود برای رسیدن به شهروندی معاصر گام بلندی برداشته است. حدود 60 میلیون نفر از نفوس 81 میلیون نفری ترکیه واجد شرایط رای‌دهی می باشند. این انتخابات زمینه را برای ریاست جمهوری جدید نیرومندی فراهم خواهد کرد که از مدت طولانی توسط رئیس جمهور اردوغان دنبال شده در هماپرسی سال 2017 توسط یک اکثریت کوچک ترک ها حمایت شد. این انتخابات سرنوشت ساز ممکن بقای رئیس جمهور رجب اردوغان در قدرت را تحکیم خواهد بخشید یا مانع دست یافتن وی بر رؤیاهای سیاسی وسیع شود. منتقدین میگویند که این صلاحیت اجرایی نیرومند رئیس جمهور دموکراسی در ترکیه عضو ناتو را خراب میکند و حاکمیت دیکتاتوری را برقرار میسازد. اردوغان محبوب ترین اما مصمم ترین رهبر در تاریخ ترکیه معاصر است که تاریخ انتخابات را از نوامبر سال 2019 تغییر داد، با این استدلال که صلاحیت های جدید او را مقابله با مشکلات فزاینده اقتصادی کشورش بهتر توانمند خواهد ساخت و با شورشیان کردی در جنوب شرق ترکیه و عراق و سوریه همسایه خود برخورد خواهد کرد. اردوغان که از سال 2013 در قدرت است میخواهد برای یک دوره 5 ساله دیگر با صلاحیت‌های فزاینده گسترده در سیستم جدید قوه اجرایه در قدرت باقی بماند. اما این آرمان اردوغان بدون محاسبه محرم اینچ کاندید ریاست جمهوری از حزب مردم جمهوری خواه بود که کارایی پر انرژیش در گرد همایی‌های انتخاباتی مخالفین و منقسم را تقویت کرده است. سایر کاندیدان ریاست جمهوری شامل صلاح الدین دمرتاس رهبر حزب دموکراتیک خلق طرفدار کردها است که اکنون به اتهامات مرتبط به دهشت‌افکنی زندانی است، اتهاماتی که او آن را رد می‌کند. اگر حزب دموکراتیک خلق بیشتر از 10% آرای لازم در راه یافتن به پارلمان را کسب کند، برای حزب توسعه و عدالت اردوغان داشتن جایگاه اکثریت در پارلمان سخت‌تر خواهد بود. محمد احمدی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. امرسون ام نانگوا رئیس جمهوری زیمبابوه امروز از یک سوء قصد جان سالم به در برد. رسانه های محلی گزارش دادند که رئیس جمهور این کشور در یک گرده همایی شرکت داشت که انفجار در میان شرکت کنندگان رخ داد. در اثر این انفجار دست کم 9 نفر به شمول معاون رئیس جمهور زخمی شدند. این انفجار باعث نگرانی ها در مورد برگزاری انتخابات ریاست جمهوری این کشور که قرار است به تاریخ 30 جولای امسال برگزار شود گردیده است. تا کنون هیچ گروه مسئولیت این انفجار را به عهده نگرفته است. دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا در نطق هفتگی خیش خطاب به مردم این کشور در مورد بحران روی موضوع مرزهای مشترک آمریکا و مکزیکو بحث و گفتگو کرد و بر ضرورت تغییر قوانین مهاجرت در این کشور تاکید نمود. در پی اوج گرفتن موج اعتراضات آمریکایی‌ها به نحوه نگهداری اطفال جدا شده از والدین بدون سندشان در مرزهای بین آمریکا و مکزیکو، چهارشنبه هفته گذشته ترامپ پالیسی قبلی خیش را تغییر داده و فرمانی را صادر کرد که بر اساس آن والدین بدون سند از اطفالشان جدا نخواهند شد. این فرمان اما به طور دقیق مشخص نکرده است که این اطفال ممکن تا چه زمانی در حبس باقی بمانند. در حالی که ما میتوان تنها مهاجرین بدون سند را به مدت چند روز و یا چند هفته در حبس نگه داشته باشیم، طبق قوانین حقوقی آمریکا اخراج و یا طی مراحل دوسیه های مهاجرین بدون سند ممکن است سالها طول بکشد. این یک پروسه مسخره است. آمریکا نمیتواند مرزهای خود را برای تمام خانواده‌های بدون سند و اطفالشان از سراسر دنیا باز نگه دارد. ما باید قوانین و مقررات داشته باشیم و باید آنها را اجرا کنیم.
بحران اخیر مهاجرین بدون سند در مرزهای بین آمریکا و مکزیکو و چگونگی تعامل حکومت ایالات متحده با آنها واکنش‌های منفی را توسط بسیاری از جمله پاپ فرانسیس رهبر کاتولیک‌های جهان و تعدادی از فعالین حقوق بشر به همراه داشته است. سارا هاکبی سندرز سخنگوی قصر سفید می‌گوید که صاحب رستورانی به نام مرغ سرخ که در ایالت ویرجینیا در حومه واشنگتن دی سی موقعیت دارد به روز شنبه از پذیرفتن او سر باز زد و از او خواست تا رستوران را ترک کند. در یادداشت صاحب این رستوران عنوانی سندرز آمده که چون خانم سندرز برای اداره ترامپ کار میکند این رستوران از ارائه خدمات به او معذور است. این در حالی است که چند روز قبل نیز رستوران دیگری از پذیرفتن کریستن نیلسن وزیر امنیت داخلی ایالات متحده سر باز زده بود. در پی تشدید بحران مهاجرین بدون سند در مرزهای آمریکا و مکزیکو موج انتقادات از دولت ترامپ به گونه چشمگیر افزایش یافته است. فیسبوک، توییتر و اینستاگرام برای ما شرایط داشتن روابط اجتماعی را فراهم می سازد. اما آنچه ما در این صفحات پست می کنیم می تواند بیانگر سطح روانی ما باشد. تحقیقات جدید نشان می دهد این صفحات به دیگران بیشتر از آنچه ما می خواهیم تبارز می دهد. ما در عصر مشارکت زیست داریم. واقعات فوق‌العاده و جزئی، لحظات کوچک و بزرگ به بخشی از کتاب آنلاین یا زندگی در رسانه اجتماعی مبدل می شود. کریس دنفورد از طریق اسکایپ می گوید بعضی از معلومات را که شما به اشتراک می گذارید شاید گفتنی شما بیشتر در مورد خود شما باشد تا به مفکوره شما. فکر می کنم حال در زندگی روزمره اتفاقات زیادی از زندگی ما از طریق اینترنت و تلفن های دستی همراه که در هر جا در اختیار است انعکاس می یابد، ولی به تناسب آن به طور کل معلومات بیشتری در مورد شیوه فکری و شخصیت خود را تبارز و نشان می دهیم. ریاضیدانان و برخی همکاران کالج پیترزداتس برای پست های افرادی که در اینستاگرام عضویت دارند ماشینالات که دارای ابزار آموزشی برای تحلیل است ایجاد کرد. ما دریافتیم افرادی که به بیماری افسردگی تشخیص شدند، عکس‌های آنها به رنگ‌های تیره‌تر مثل آبی و خاکستری تاریک گرایش دارد. اگر آنها در آن از پالش یا فیلتر استفاده کنند که سیاه و سفید باشد و یا اینکه بیشتر از همه فیلتر یا پالش کردن را استفاده می‌کنند. شما می توانید برخی تصاویر را که دنفورد تجزیه و تحلیل کرده ببینید. در فلترهای آبی و خاکستری در مقایسه با رنگهای پرتراوش اصلی افسردگی دیده می شود. این خبر تازه نیست. اشخاصی که افسردگی دارند دنیا را به رنگهای تیره تر می بینند و اوقات کمتر با مردم یک جا می باشند تا بتوانند این را به رسانه های اجتماعی شریک سازند. این تا اندازه نو بود. دنفورد همچنان به این نکته اشاره نمود که در مورد حفظ حریم خصوصی نگرانی های زیاد وجود دارد و برای ماشین هایی که چگونه بتوانند حالات ذهنی انسان ها را تشخیص بدهند تحقیقات بیشتر نیاز است. خدیجه همال کوزه تلویزیون آشنا صدای آمریکا واشنگتن. برنامه استهی این هفته را به موضوع خودکشی و دلایل و انگیزه هایی که به خودکشی منتهی می شود اختصاص دادیم. اخیراً در آمریکا چند شخصیت برجسته مانند کیت اسپید بنیانگذار کمپانی مود و فیشن و آنتونی بوردین یک مستندساز خودکشی کردند و توجه بار دیگر به این معضل اجتماعی جلب شد. برای شرح بیشتر این موضوع دکتر سید کمال جلال متخصص امراض روانی و اعصاب که همکنون از استودیوی کابل با ما هستند و گفتگو می‌پردازیم. دکتر سید با درود و وقت بخیر. تشکر از اینکه وقتتان را به برنامه ما اختصاص دادین. ما هم به نوبه خود عرض ادب دارم، خدا کنه که صحتمند و سرحال باشه، هم شما هم بیننده های عزیز. تشکر. اگر اول لطف کنین و بگوین که دلایل یا علل خودکشی چیست و اینکه چه کسانی دست به خودکشی میزنند؟
ببینیم معمولا خودکشی چندین علتهای متفاوت داره. ما گفته نمیتونیم که یک علت واحد باعث ایجاد خودکشی میشه. خودکشی دومین علت مرگ در ایالات متحده امریکا است و پیش نوجوانا سومین علت مرگ بوده میتونه. اگر ما سر فاکتورهای خودکشی صحبت کنیم، فاکتورهای ژنتیک هم داخل است باعث ایجاد خودکشی میشه، خصوصا در خانواده هایی که تاریخچه قبلی خودکشی وجود داشته باشه. بعض آخذه هایی که در مغز وجود داره، خصوصا سیروتونین، کاهش مقدار از دیگه خودکشی مستقیما ارتباط داره. این مورد هم میتونه بعض امراض روانی خصوصا افسردگی، میگن کسایی که اقدام به خودکشی میکنن بیشتر از 95%شان حتما مشخصا یک اختلال مشخص روانی دارن، شاید از افسردگی در رنج باشن، شاید از استرابات در رنج باشن، اختلال استرس پس از سانحه و یا هم معتاد به مواد مخدر یا استفاده از مواد مخدر خصوصا الکل. متاسفانه هم افسردگی و هم اختلالات یعنی اعتیاد بودن به مواد مخدر هر دویش متاسفانه روز در روز در بیشتر جوامع خصوصا در افغانستان زیاد شده میره. بعضی فاکتورهای روانشناختی و روانی اجتماعی هم در خودکشی داخل است، مثلا فقر، مثلا بیکاری، طلاق گرفتن، تنها زندگی کردن. یعنی فاکتورها کلش دست به دست هم میتا باعث ایجاد خودکشی میشه. خودکشی معمولا در پیش کسایی که سنشان پایین تر از 12 سال هستن به شکل نادر دیده میشه. چرا او نمیتونن که یک برنامه یا یک طرح به خاطر خودکشی داشته باشن؟ هر چقدر که سن زیاد شده میره چانس خودکشی بیشتر شده میره. چیزی که بسیار مهم است، خودکشی پیش خانما چند مرتبه بیشتر نسبت به مرداست، یعنی 4 مرتبه بیشتر نسبت به مرداست. برعکس، با 4 مرتبه بیشتر موفقیت خودکشی پیش مردا بیشتر است، یعنی اقدام به خودکشی پیش خانما بیشتر است نسبت به مردا. برعکس، موفقیت خودکشی یعنی یک خودکشی کامل باز نسبت به خانما پیش مردا بیشتر است. بله آقای دکتر، شما لطف میکنین، شما گفتین که علائم خودکشی را توضیح دادین و گفتین که در چه تفاوت‌های بین زن‌ها و مردها وجود داره وقتی که اقدام به خودکشی میکنن. میتونین بگوین که چی علائمی داره و خانواده چطور میتونن شناسایی کنن اگر کسی هست در فامیلشان که مستعد است به خودکشی کردن و یا افسردگی داره؟ چطور میتونن شناسایی کنن و چطور میتونن که و اون وقتش به اونا کمک کنن؟ ببینه، اکثر کسایی که خودکشی میکنن قبلا، یعنی 24 ساعت قبل از خود یک نوت میگذارن. مگر ما گفتیم که 90% کسایی که اقدام به خودکشی میکنن مبتلا به اختلالات روانی هستن، مثلا افسرده هستن، از زندگی لذت نمیبرن. موقعی که با دوستای خود صحبت میکنن، با اعضای فامیل خود صحبت میکنن راجع به که زندگی معنا نداره، زندگی ارزش نداره، یا بعضی طرحی که به خاطر از بین بردن خود دارن مطرح میکنن، یا مستقیما یا به شکل غیر مستقیما اخطار میتن که من خود از بین میبرم یا به خود صدمه میرسانم، در مجموع در 50% موارد مشخص هستند کدام اعراض وصفی نیست که ما بنابر فلان اعراض. چیزی که بسیار مهم است رفتار خود شخص. اعضای فامیلی که متوجه میشن که یکی اعضای فامیلشان احساس افسردگی دارن، احساس نبردن لذت از زندگی دارن، محدود شده روابط اجتماعیشان، از زندگی لذت نمیبرن، در کارهای امور یومی خود خصوصا روابط اجتماعی، روابط تحصیلشان محدود شده، و معمولا کسایی که خودکشی میکنن بعضا صحبت میکنن، پلان و برنامه میداشته باشن، یا بعض موقع بعض دوستای خود به منظور خدافیزی دعوت میکنن که دیگر برای ما زندگی معنا و مفهومی نداره، ما میخواهیم که به زندگی خود خاتمه بدم. بعضا بعض فاکتورهای خطرساز است. معمولا خودکشی در خانواده هایی که تاریخچه قبلی خودکشی وجود داره، در خانواده هایی که در معرض قرار گرفتن خشونت های فامیلی هستند، کسایی که از مواد مخدر استفاده میکنن، و اینی اشخاص خصوصا پیش جوانا و نوجوانا که مورد سوء استفاده های فیزیکی و سوء استفاده های جنسی قرار گرفتن، دینی موارد و پرخاشگری خانوادگی، دینی موارد خطر خودکشی بیشتر است. این میتونه که یک نمونه از اعراض علائم باشه. یک جان تشکر از اینکه وقتتان را در اختیار برنامه ما قرار دادین. تشکر، اوقات خوشی داشته باشین. تشکر، ممنون از شما. ما پیامم به همه دنیایی که ما در زندگی میکنیم این است که باید در مبارزه علیه مواد مخدره، کیش، قاچاق و ترافیک از این
و مردم افغانستان کمک کنن، با دولت افغانستان، حکومت افغانستان کمک کنن تا مرض مالک خطرناک را در افغانستان در منطقه ریشه کن و خشکانده شود. بینندای عزیز، در ختم بخش دری برنامه قرار داریم و همکارم سید سلیمان آشنا میزبان شما در نیم ساعت بعدی برنامه خواهند بود. آقای آشنا سلام به شما، امروز برای بینندای محترم ما چی تدارک دیدین؟ وعلیکم یلدا جان، مننه. منګه د افغانستان د سولې په خبرې په اړه باندې خبرې لرو، تر څنګ په منځني ختیځ کې چې د فلسطین او اسرائیل ترمن د سولې د یو پلان یادونه شوې ده، په دې اړه خبر لرو. خو لومړی به د خبرونو لنډیز واورو.